سلام خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه، یه فال دیگه از کانال الینار. امیدوارم که حال دلتون عالی باشه، هر لحظه همه چی بر وفق مرادتون باشه. اما انگاری یه سریاتون دلتون گرفته. امروز میخوام برای شماهایی که دلتون گرفته به نیت شماها فال بگیرم و از تاروت بپرسم که باید چیکار کنید که از این حالت در بیاد و پیغامش برای شماها چیه. پس امروز تاروت رو به نیت شماهایی که دلتون گرفته بر میزنم. اما تا من تاروت رو بر بزنم، اگه اولین باره که دارید این ویدیو رو از این کانال میبینید، ازتون میخوام که کانال رو سابسکرایب کنید، چون که هر روز تو این کانال خبرهای متفاوتی تو زمینه‌های مختلف از تاروت بهتون میدم. و اگه همراه ما هستید، البته همراه من هستید، اگر همراه من هستید، الینار ازتون میخواد که این ویدیو رو لایک کنید، چرا که اگر کسی دیگه هم مثل شما دلش گرفته و دنبال یه نشونه هست، اینطوری میتونه این ویدیو رو ببینه و خب انرژی خوب و مثبتش از طریق کائنات دوباره به زندگی شماها برمیگرده. من به نیت شماهایی که دلتون گرفته تاروتو بر میزنم، ببینم که چه پیامی برامون داره. امید که به همون بگه باید چی کار کنیم. یک بار دیگه. خب به نیت تمام کسایی که دارن این ویدیو رو با من همراه شدن و میبینن، بکشیم. خب ببینید کارت 2 سکه افتاده و یه بالانسی رو داره نشون میده. میگه که زندگی همیشه بالا نیست، همیشه پایین نیست، همیشه خوب نیست، همیشه بدم نیست. زندگی در یک چرخه است، گاهی بالاست و گاهی پایین، مثل رکاب دوچرخه که وقتی یه دونش رو داری میزنی که بره پایین، یکی میاد بالا. الان حالت بده، الان دلت غم زده است. خبر خوب اینه که همین حالتت نشون میده که قرار چرخ شادیت بیاد بالا. یعنی تو امروز این حس رو داری تجربه میکنی. آینده‌ای که تاروت بهت میگه وقتی که الان تو غمی، اینه که بعدش قرار شادی رو تجربه کنی و تمام وجودت، ذهنت الان داره بهت اینو میگه که این غم پیام‌آور لحظه های شیرینیه که توی آینده نزدیک برای تو اتفاق خواهد افتاد. پس سعی کن که این لحظه رو هر جوری که هست بپذیریش و منتظر اون اتفاق خوب شگفت انگیزه که یهو دلتو خوش کنه و خنده به لبات بیاره، منتظر اون باش. البته بدون که واقعا تو زندگی هیچ کدوم از ما نریدن و زندگی واقعا خیلی جاها برای همه، یعنی اینطوری نیست که فقط مختص شخص خاصی باشه، برای همه زندگی لحظات بسیار کیری بدجوری داره. پس اگه الان تو اون لحظه کیری هستی، نوید هست که لحظات شیرین و شاد در آینده نزدیک برای تو وجود خواهد داشت. من باز هم از تاروت میخوام که بهمون بگه باید چیکار کنیم. آره الان بهت راهکار داد.
قراره چه میخوای حال خوبه نصیبت بشه، حالا دنبال راهکاری. اینم راهکار. میگه عادت‌هاتو کنار بذار، بیا و عادت‌های جدید ایجاد کن. تو نمیتونی یک سری مسیر تکراری رو بری و انتظار نتیجه متفاوت و شگفت انگیزی داشته باشی. اگه میخوای یک تغییر شگفت انگیز و شاد تو زندگیت اتفاق بیفته، بیا عادت‌های جدید ایجاد کن. عادت‌های کوچیک جدید ایجاد کن. شاید عادتاتون اندازه مثلا آلت تناسلی مورچه باشه، ولی ایراد نداره. اون عادت خوب جدیده رو ایجاد کن، هرچند همونقدر کوچیک و مستمر. باید تو زندگی روزانه تو اون عادت در جریان باشه که معنی پیدا کنه، هدف پیدا کنه، که رنگ و بو پیدا کنه. و اگر میخوای که نتیجه عالی از این مسیر بگیری، با همین عادتهای آلت مورچه‌ای کم کم میبینی که یک مسیر جدید برای تو ایجاد شده که میتونه باعث خوشحالیت بشه. بازم کارت میکشم. به به، حکم فالتونم میکشم الان دیگه 100% به به. کارت بعدی کارت مرگ براتون افتاده، به این معنی که اگه داری همه این کارا رو میکنی اما باز میبینی اون چیزی که میخوای دستت نمیاد، بپذیر و رها کن. دیدین هممون به یه چیزی سفت میچسبیم، هی تلاش میکنیم اونو به دست بیاریم، هی تلاش میکنیم اونو درستش کنیم، هی تلاش میکنیم نگهش داریم، نمیشه. بعد به یه جایی میرسیم، نه از زبونا، از دل میگیم که هرچی شد چیکار کنم، خدای دست خودت. از همون لحظه که رها میکنی، تمام ابر و خورشید و کل فلک در کار میشن برای اینکه کاری که تو میخوای اونجوری که تو میخوای دقیقاً اتفاق بیفته. پس اگه گیر یک مسئله‌ای هستی و نمیتونی حلش کنی، داره مغزتو میگاد، تمام زندگیتو به فاک داده، لطفاً دست از این کار بکش و تو همون لحظه‌ای که هستی هر دو سوی اون اتفاق، اون مسئله رو ببین و برای هر دوتاش آماده باش و رها کن. و به کائنات، به خداوند بگو که من پذیرای آن چیزی که تو برای من رقم میزنی هستم، چه اینوری چه اونوری. و بعد تماشاگر حس خوبی باش که خداوند نصیب قلبت میکنه. و کارت حکم فال شما کارت 8 چوب دسته، کارتی پر از شادی و شور. میگه که بعد ایجاد کردن این عادتهای جدید و رهایی، شما یک جشن و سروری رو تجربه میکنید. این جشن و سرور میتونه به این معنی باشه که به یک میهمانی دعوت میشه، اما صرفاً اون نیست. این جشن، این سرور میتونه درونی باشه، میتونه یک شادی درونی باشه که در نتیجه این پذیرش و رهایی بر تو اتفاق میفته. یعنی شاید که تاروت داره به ما اینو میگه، دقیقاً بعد رهایی اون مسیری برای تو پیش میاد، جلوی پات گذاشته میشه، بعد کلی بگاهی که اصلا خودت میگه مگه ممکنه، معجزه شده، و اون شادی درونی رو تو تجربه میکنی. من فکر میکنم اگه دلتون گرفته تاروت، خیلی قشنگ بهتون گفته، یه دور با هم مرور کنیم. اگه امروز تو حال غمی، بدون حال بعدت شادیه. پس این دل گرفته تو بسپر به خدا. اگه میخوای بدونی که باید چیکار کنی که این شرایط برای تو راحت تر بشه،
اینه که عادتهای خوب جدید در مسیر رسیدن به خواستت ایجاد کن. این عادتها میتونه اندازه دودول مورچه باشه. این مهم نیست. مهم اینه که مستمر باشه و انجامش بدی. و در نهایت اگر برای یه چیزی خیلی تلاش کردی، خیلی مغزتو گاییده و به فاک رفتی بابتش، ولی دستت نمیاد، درست نمیشه، رهاش کن. بپذیر. هر دو سوی نتیجه اون مسئله رو بپذیر و رها کن و اجازه بده که کائنات اون چیزی که حق توه، خداوند اون چیزی که حق توه به بهترین شکل به تو ببخشه که قطعاً میبخشه. جوری برات میبخشه و جوری معجزه میکنه که تو سراسر از درون شاد میشی و یک شور و شعفی تمام وجودتو میگیره. فکر میکنم تا همینجا جوابی که باید رو بهتون میداد و نیاز به کشیدن کارتای بیشتر نیست. اگه این ویدیو رو دوست داشتی لایکش کن و یادتون باشه نظراتتون تو کامنت ها هر چی که باشه باعث دلگرمی منه و به من کمک میکنه که بهتر باشم. تا فردا یه ویدیوی دیگه، فعلا خدا نگهدار.